چطورید بچه درود بر شما. بیاید اول چند تا کلیپ با هم ببینیم. Bro speaks music. اصلا موزیک صحبت میکنه، موزیک فکر میکنه. برید کلیپ دیگه هم ببینیم. و یک کلیپ دیگه. و یک کلیپ دیگه. امیدوارم به خاطر اینکه کوتاه اینا رو میذارم صرفا خودتون رو محدود به همین 6-7 ثانیه نکنید و برید کاملتر حتی کل دیسکوگرافی اون موزیسین ها رو دنبال کنید. ولی چیزی که میخوام راجع بهش صحبت کنم همینه، یه سری جاها نشدنیه. صرفا میتونم بگم این چند تا چیز رو دیدید کنار هم، این یعنی بلو جاینت. بهتر از این نمیشه تعریف کرد و بهتره که خودتون برید سراغش و تجربهش کنید. ولی خب در هر صورت هر چی باشه من تلاشم رو میکنم راجع بهش صحبت کنم، مخصوصا که خیلی موقع ویدیوام اینطوریه که تجربه من با اون چیز و این قضیه به من این اجازه رو میده که راجع به هر اثری بتونم صحبت کنم، چون خب بالاخره یه تجربه‌ای باهاش دارم، حتی اگه تو کلمات نشه خوب چیدش. ولی معرفی یک سری اثرها سخت‌تره به خاطر اینکه هر چی کمتر راجبش بدونی بهتره. حالا بلو جاینت خوشحالم که اونطوری نیست و این ویدیو اگه اونطور که میخوام پیش بره بیشتر دو جلد راجع به اثر صحبت نمی‌کنم و اوایل ویدیو تا جایی که خودم اشاره کنم بیشتر از 5 چپتر از من نخواهید شنید راجع به اثر و از منظر تصویری هم میتونه خیالتون راحت باشه که به همون 5 چپتر اول خلاصه میشه. دلایل مختلفی داره این تصمیمی که گرفتم و ترجیح میدم همون اول سریع شرح بدم براتون چرا ویدیو اینطوریه. همون اول بگم الان اینطوری نیستش که خب کلا بدون اسپویلره و از یه جا به بعد کلا نانسنسه و چیز عجیب و غریبی میخوام بگم. صرفا اینطوری هم که اوکی درسته که ویدیو طولانی تر میشه، ولی فعلا اینطور ترجیح میدم تا اینکه 2 تا ویدیو بدم، یکی بدون اسپویلر یکی هیوی اسپویلر. اصلا گفتم تو ویدیو ساکاموتو دیس که کلا با معرفی خیلی یه جورم، چون خب این 5 چپتر اول یه خلاصه داستانو گوگل کن دیگه، چه کاریه. اگه قراره تجربه یک نفر دیگه رو باهاش بشنوی، همون بهتر که یه حداقلی خودت تجربه کرده باشی که درک بهتری داشته باشی از حرف طرف و. حالا اوکی این ویدیو هنوزم میخواد مخاطبی رو هدف بگیره که اثر رو تجربه کرده، ولی میخوام بهتر مسیر این قضیه رو بچینم که 1% کسی خواست ویدیو رو ببینه ولی اثر رو تجربه نکرده بود به هر دلیلی، بهتر متوجه بشه چی میگم و حرفام اوت آف پلیس به نظر نیاد. هرچند که به شدت مخالف این چیزی هم که همین الان گفتم و اصلا ساپورت نمیکنم مخاطبی رو که بخواد معرفی اوکی یا معرفی سر جای خودش، ولی بخواد ویدیو منو کامل ببینه در صورتی که اثر تجربه نکرده و گند بزنه به تجربه خودش و اصلا نخواد سراغ اثر بره. خب چرا داری ویدیو رو می‌بینی؟ من نمی‌فهمم چرا خودت اذیت می‌کنی. حالا این قضیه رو مثل همیشه صحبت‌های مختلفی میشه راجع بهش کرد، احتمالاً یه ویدیو مجزا درست کنم که اینجا صحبتاش نیست. یه دلیل آخری هم که خودم به خصوص محدود می‌کنم اینه که یک سری جا خب مشخصاً می‌خوام حرفام قابل فهم باشه، چون یه سری جا اون مخاطبی که اثر رو تجربه کرده هم نمی‌فهمه یه سری جا چی میگم که خب تقصیر خودم، و یه سری جاها سر یک سری اثرها به خصوص این قضیه بدتر میشه. وقتی می‌بینم هر صفحه دارم راجع به اثر می‌نویسم و حرفام تمومی نداره، ترجیح میدم اینطوری باشم که اوکی بیشتر از 2 جلد راجع بهش صحبت نمی‌کنم که مثل ویدیو تی بی اسکای نشه که آرکین رو میاره بعد مثلا فریم به فریم راجع به چیزهای مختلف صحبت می‌کنه، این فریمو میاره بعد راجع به دیالوگ صحبت می‌کنه، راجع به انیمیشن صحبت می‌کنه، راجع به چیزهای مختلف صحبت می‌کنه و منطقیه فریم رو صفحه است و راجع به هر چیزی که به ذهنش میرسه صحبت می‌کنه که یه سری جا حقیقتا ویدیو منم اونجوری شده. خب منم محتوای اون شکلی دنبال می‌کنم، منتها با تفاوت اینکه هم به شدت جمع شده هم بدون کمک به مخاطب دارم قضیه رو جلو میبرم و صرفاً فقط اون بخش تجربه خودم رو دارم میگم، یعنی اون صفحه‌ای که توی ذهنم و راجع به اون دارم صحبت میکنم رو یه جاهایی جلوی مخاطب نمیذارم. پس برای 5 ساعته نشدن ویدیو یا نانسنس نبودن چیزها و هنوز نگه داشتن اون حسی که میخوام تو ویدیو، بذارید اینطوری براتون شروع کنم که بلو جاینت داستانی در رابطه با موزیک و صدا ولی بدون صدا. پس چطوری کار میکنه؟ همون اول باید کردیت بدم به مانگاکا که تونسته به شکل جادویی حس همه چی رو در بیاره که از طریق تصویرها بتونم تصور کنم چه صدایی داره درست میشه. قدرت پشت هر پنل و آرت و هر نوت موسیقی که زده میشه باعث میشه من بتونم تپش قلبم رو حس کنم و همین
بیشتر از کافیه، جادوییه. همون موقعی که داشتم مانگا رو میخوندم به نسبت همون 5 چپتر اول یک سری جا اینطوری بودم که چرا اینطوری جامپ میزنه بین ایونت‌های مختلف، خاطرات باشه یا هر چیزی، چرا اینطوری بین موقعیت‌های مختلف جابجا میشه و اینطوری نیستش که اذیت کنی از تجربه در بیاره ها. شور و جوش و هیجان همه چی بالاست، هنوز تو داری لذت میبری. ولی تا اومدم از خودم سوال بپرسم که استراکچر و شکل داستانگوییش چطوره، آیا هم چیزی بده یا نه، دیدم درجا جواب جلوی ذهنمه. جاز، حتی شکلی که روایت هم جلو میره مثل جاز میمونه، بعضا در لحظه ایمپرووایز میشه، سورپرایز میکنه، ملودی عوض میکنه، بلند میشه، صدا سولو میزنه و همونطور که گفتم هدف ویدیو معرفی نیست، ولی برای اینکه این متن رو بیشتر از این همخوانی نکنیم، خلاصه داستان اینطوریه که ما کاراکتری داریم به اسم دای میاموتو که مدرسه بسکتبال و هر کاریری که داشته رو بیخیال میشه تا با پشن و علاقش زندگی کنه، سعی کنه تو همون بهترین باشه. اما این بهترین بودنه هم یه قضیه داره که حالا جلوتر میگم. به طرز جالبی کاراکتر ما جدا از اینکه با هیچ اینسترومنتی کار نکرده، بلکه همون ساکسیفونی که میزنه هم تکنیکالی بلد نیست، اصلا هیچ چی نمیدونه در رابطه با موسیقی، که باعث میشه به نظر احمقانه بیاد و حالت کمدی داشته باشه که چطوری این میخواد موزیسین بشه. حتی مایه مخاطب هم ممکنه همچی چیزی رو نسبت بهش فکر کنیم که نکنه این خلاصه داستان همه چی بیته، اصلا قرار نیست سمت یک موزیسین شدن بره این داستان، ممکنه سمت بسکتبال بره، ممکنه چیزای مختلفی رو به نسبت اثر فکر کنی به خاطر شکلی که جلو میره. دای اینطوریه که من تو برخوردم با دنیای جاز جوری اون جادو رو لمس کردم که حالا نمیتونم خودم رو در موزیک غرق نکنم و بخوام که بقیه هم بشنون این جادو و این حس رو لمس کنن. به طرز جالبی هم جدای از اینکه خیلی از کاراکترها باور ندارن بهش، بلکه اصلا نشنیدن کارشو، و چندین موقعیت تو همون چند چپتر اول پیش میاد که دای به جای توضیح چیزها شروع به نواختن میکنه و دیگه نیاز به دیالوگ دیگری نیست. من همچین چیزی رو شخصا خیلی دوست دارم، خیلی رو راست‌تر، صادقانه تر، خیلی روحانی تر حتی من رو موتیویت میکنه به نسبت خیلی مزخرفات دیگه. یک روشنایی و جادویی که از طریق این کاراکترهایی که این شکلی تصویر نمیشن فقط به دست میاد و خب کاملا انسانی هم هست به نظرم وقتی کشمکش و دست و پا زدن یک کاراکتر دیگه رو ببینیم برای چیزی که دوست داره و از تلاشی که میکنه لذت ببریم. یکم کنجکاوی، یکم شگفت زده شدن، یکم استراگل کردن. اصلا پشنت باشه یا نه راجع به کاراکتر اینطوری کم صحبت نکردم. حتی همین مانگای بلوپری که راضی نیستم از ویدیوش، ولی حسش هنوز برام قابل لمسه و شرحش به شدت سخت. حالا میخواد کاراکتر سولز باشه، میخواد گاتس باشه، هر کی میخواد باشه. اینجور اثرها و اینجور کاراکترها حتی بعضی موقع هارد تو سل، یعنی یه موقع دسترس پذیر نیست، مخاطب راحت درک شاید نکنه اون مسیری که داره کاراکتر رو طی میکنه و خیلی فانتزی و ایدئالیسم به نظر بیاد. در رابطه با شرح همین چیزا نیازه تر کنم که اثر به شدت دسترس پذیره. اینطور نیست که یهو بخواد به شما موزیک یاد بده، یا اینطور باشه که حتی اگه چیزی بلد نیستی هیچی متوجه نمیشی. یه حسی رو داره در میاره و به تو میگه که به شدت فوق العاده هم درش عمل میکنه. حتی وقتی مانگا جلوتر میره کاراکتر ما مشخصاً با کسی برخورد میکنه که از منظر منطق و تکنیکالی کارش خیلی خفنه، ولی نمیتونه بازم کار دای رو شرح بده که همینش حالا بامزه است. یه جادو و حسی که میخواد رو نمیتونه تو کار خودش بذاره. عملاً ما کاراکتری رو داریم که میگه مهم نیست من چقدر کارم خوبه تکنیکالی، اصلا من شاید بهترینم از منظر منطق و شکلی که میتونم از این ابزاری که توی دستمه استفاده کنم. مهم نیست، مهم اینه دای. هر چقدر تو یک سری جاها حتی بد بنوازی یا بد عمل کنی یا به نظر بیاد ساکسفونت خرابه یا انقدر صدا بلند باشه که بعضیا رو آزار بده، حسی رو تو کارت میذاری که در لحظه میشه توش غرق شد، در لحظه میشه اون فضایی که میسازی و اون داستانت رو حس کرد. با هر صدایی که در میاری من میشنوم از چی رد شدی. این توانایی که تو داری و میتونی من رو در دریایی از احساسات قرار بدی که من روحم رو توش رها کنم تا با خودش خوش بگذرونه و بگرده، باور نکردنیه و همینو میخوام.
من وقتی یه اثری رو تجربه میکنم، موقع تجربه خب راجبش مینویسم، ولی اینطوری بودم که اوکی بذار از اول دو جلد اولو بخونم و اون 5 چپتر اولم دانلود کنم واسه فوتیج و اینا، و اینطوری بودم که واقعا این انیمه میخواد که دیدم انیمه هم داره، مثل که موزیکش هم خیلی خوبه، همون هیرومی اوهارا هم روش کار کرده، چه جالب. چرا من نشنیدم؟ جدا از اینکه موزیکش هم خیلی خوبه، ولی یه چیزی که نیاز اشاره کنم اینه که اول سراغ مانگاش برید. جادوی خاصی رو داره و نمیدونم با چی میتونم مثال بزنم، ولی اون صدای در بی صدایی، اون چیزی که خودتون میشنوید، اون چیزی که خودتون تصور میکنید، شکلی که مانگا خودش رو اکسپرس میکنه به شدت جذابه. هر چپتری که به آخرش میرسه و دایی موقعیتی رو پیدا میکنه و زیر اون نور شروع به نواختن میکنه و اون چیزی که من تو ذهنم تصور میکنم، من خودم هنوز انیمه رو ندیدم، ولی خب یه دلیلی که بهش اشاره کردم دقیقا همین هیرومی اوهاراه. دومی دلیلی که بهش اشاره کردم اینه که سرچ کردم ببینم چرا اگه انیمه اومده توجه جلب نکرده، چون مانگا فروش خوبی داشته، 11 میلیون نسخه فروخته و اتفاقا اثر قابل توجهیه. حالا با اینکه به نظر من بازم آندرریتد و اونقدر ازش نشیدم یا حتی ویدیو پیدا نمی‌کردم که چرا کسی راجع به این اثر صحبت نکرده. ولی این قضیه انیمه دیده نشدنه مثلا که به خاطر لایسنسینگ و مسخره بازی این شکلی بوده که اثر رو انحصار داده به 2 کشور، کانادا و آمریکا، که واقعا تو مخه چیزای این شکلی و یک سری شکل از قانون ها اصلا اینجوریه که آقا فلان اثر اگه انقدر خشونت داشته باشه یا فلان چیز رو تو خودش داشته باشه، فلان اثرهای دیگه اون کمپانی رو تحت تاثیر خودش قرار میده، یعنی جز خودش چیزای دیگر هم خراب میکنه و آزادی عمل رو برای خودش که هیچی، برای هیچی نمیذاره. و من اینطوری هم عجب گیری کردیم ما. حالا یه اثر رو سر لایسنسینگ بعد به 2 تا کشور محدود کنی، یه اثر رو اونجوری بعد محدود کنی، هر کشور قانون خودش رو داره و تو بعد بتونی یه اثری بدی که تو قانون همه این کشورها قرار بگیره. و حالا من خودم برای زمستون سراغ انیمه میرم، ولی گفتم بد نیست اینجا بشه اشاره بکنم که اگه شما هم سرچ نکردید سراغ انیمه برید، ولی حالا چون خودم اشاره کردم ترجیحاً اینطوری نباشه که خب انیمه داره دیگه سراغ انیمه برم، یه پکیج کاملتری. نه، تجربه مانگاش خیلی خاصه. این میگم این صدای بی صدایی، این خوندن و دیدن یک داستان در رابطه با موزیک توی مانگا، توی این مدیا. یه سری چیزهای دیگه ای نوشتم در رابطه با 5 چپتر اول که میتونم همینجا بگم، بعدش یکم برم جلوتر، یکم شاید رندوم تر چیزها رو کنار هم قرار بدم. اولا که کاش یه ورژن تمام رنگی داشتیم چون کالرینگش رو دوست داشتم. جدای از اون ابجکتیولی و تکنیکالی میشه اون ریزبینیه رو داشت که آها تو اینجا از نوت دی داری میری به نوت جی، فلان نقطه جی این ساکسیفون و این مانگا، این موزیک نقطه جی و مانگاکا پیدا کرده، تو اونو پیدا میکنی. و اصلا همون چپتر اول لحظه‌ای داره که اثر استادانه از نگاتیو اسپیس استفاده کرد و درجا مثلا توجه منو جلب کرد، ولی خب ممکنه توجه یه نفر دیگر رو جلب نکنه. ولی همونجا مثل کاراکتری که میگه I get it now، منم مثل این آقای روی تصویر شده بودم و بازم خوشحال بودم که یه اثر همچین استارت قوی داره، تو کمتر از چند چپتر میتونه اینجوری هوک کنه و جدا از مورمور کردن حسی رو در بیاره که نمیشه ازش دست کشید. ولی این قضیه ابجکتیولی و اینجور چیزا که میگم به خاطر اینه که اصلا نمیخوام این کارو با همچین اثرهایی بکنم. این اثر یک چیزیه که یه روحی تو خودش داره که اگه تو بخوای اون ساختار و الگوریتمش رو در بیاری و همونو تکرار کنی نمیتونی. یه فلیوری داره، یه چیزی داره که اون رمز این غذا است. شف قرار نیست هیچ وقت اونو بهت بگه، خودت باید اونو پیدا کنی، اصلا خودت باید برای خودت درست کنی، طعم متفاوتی میگیره و این غذاییه که باید خورد و فقط ازش لذت برد. اصلا وقتی از دای میپرسن جاز رو چطور تعریف میکنی، اینطوری که جاز یه چیز اینتنس و هات و به صورت کمدیکلی هم 2 چپتر اول کاراکترها جوری با هم صحبت میکنن یا مانگاکا به تاثیر میکشهشون که انگار باز دارم جوجو میخونم. یه صحبت معمولی که درصد هیجانش تا ته رفته بالا، کاراکترها صورتشون چسبیده به هم و یهو میپرسه Do you know any jazz، یا دستش یه جور میاره که انگار میخواد دختره به قتل برسونه به خاطر اینکه ابسسد و پشنت نسبت به چیزی که دوست داره. و خب مونم منو یاد کی میندازه،
خلاصه که تو 5 چپتر اول اصلا همین چیزایی که گفتم و هنوز بدون اسپویل بیشتر دارم میگم، ولی چند چپتر که جلوتر میری اتفاق میفته که سورپرایزم کرد. ولی خب چون از اون 5 چپتر رد میشه دیگه برای شما عزیزان بس و برید اثر رو تجربه کنید. من بیشتر از 2 چپتر نمیخواستم راجع بهش صحبت کنم و هنوزم میگم همون 2 چپتر رو خودتون برید بخونید دیگه. هیچی بهتر از اثر خودش رو معرفی نمیکنه اکثر جاها. 10 چپتر بخونید، اگه خوشتون نیامد کلا ولش کنید. خیلی بهتره تا اینکه خودتون رو زور کنید تا حتما به یه نقطه خاصی برسید که اونجا لذت ببرید. و اول ویدیو گفتم دیگه با همین دیدگاه‌ها که دارم همیشه در نظر میگیرم مخاطبی اثر رو تجربه کرده میخواد از تجربه یک نفر دیگه بشنوه، نه اینکه دوباره معرفی کنه. پس با عزیزانی که میخوان اثر رو تجربه کنن و امیدوارانه تا الان ویدیو رو بستن ازشون خدافظی میکنیم که من یه مقدار بیشتر راجع به تجربه خودم صحبت کنم. اثر به چپتر 8 که رسید من قشنگ مطمئن بودم قراره چه اتفاقی بیفته به نسبت اثرهای دیگه‌ای که خوندم و اون لایبرری که دارم. یه موقعیت طرح میشه که کاراکتر اگه شکست بخوره کلا همه چی تموم میشه، ولی اگه موفق بشه ادامه میده. خب پس قطعا موفق میشه دیگه، چون چرا که نه. و جدای از اون اینتنسیتی استراب و اینتنسیتی همه چی، یهو اینطور شدم که هولی شیت، منظور چی سو لاود؟ منظور چیه قبول نکردن؟ مهم اینه احساسیه، روح داره. یعنی دوباره مثل یه فنبوی شده بودم که از کارگردان دفاع می‌کردم و اینطوری بودم که لعنت به خودتو کافت، این یه موزیک بک‌گراند نیست، This is jazz. اینجوری نیستش که تو بک‌گراند گوشت بذاری نوشیدنی تو بخوری یا گیم تو بزنی، بعد خودتو توش رها کنی، بعد موزیک رو گوش بدی، کوفت و فلان چیز میچر یا آروم. What the fuck do you mean? Listen to it. این اثر که با عکس داره به من صدا میده، یعنی واقع بینانه بهش نگاه کنیم منم حتی نمیشنوم، صرفا تصور اینه که خوبه. ولی خب ممکنه واقعا اولش آزاردهنده باشه، نه اینکه صرفا بلند داره میخونه. پی او وی کاراکتر اینه که خیلی خوب داره میزنه، حالا مثلا روح توش داره، ممکنه واقعا افتضاح باشه. کاراکتر ما گفتم اودین رو هم سپاس که پیدا میکنه اون یک نفره به خصوصی که میفهمه، نه اینکه صرفا استاده، میتونه مخاطب باشه، یه بچه‌ای باشه که جادو میشه اون ساکسیفونی که تو براش میزنی، یا اینکه دقیقاً اون یک نفره به خصوص دیگه اون استاده که اون استعداد رو میشناسه و میتونه مسیر بهش بده و تنظیم کندش، اونو پیدا میکنه و اوکی حل میشه. ولی اینا هیچی. دقیقاً یه چیزی که برام جالب بود اشاره نمی‌کردم میرفت تو مخم، هرچند که خیلی چیزا حساردی تو مخمه به خاطر اینکه موقع تجربه اصلا کلی چیز نوشتم ولی خودم محدود کردم به 1-2 جلد، پس اوکیه. این بود که همون چپتر 8 من مثلا هر صفحه که میخوندم خب میمدم حسابم مینوشتم دیگه، نه به خاطر اینکه درگیر کننده نبود و این فرصت نوشتن رو بهم میداد چون من از تجربه در میورد، اتفاقا به خاطر اینکه درگیر کننده بود. نوشتن من نسبت به تجربه با هر اثر فرق میکنه که چقدر مابینش بنویسم یا کامل بخونم یا هر چی، همیشه میخوام یادم نره که اون چیزایی که نوشتم چند صفحه اومدم جلوتر دیدم اوکی پیانیست و کاراکترها دارن راجع به دای صحبت میکنن، هیچ بهتر از صحبت منه که تکرار همون چیز بوده. اثر تو خودش جا داده، نیازی به نوشتن من نیست. اثر خودش خوب بحث و منطقهای مختلف رو تو خودش جا میده و من سوار موج بشم کافیست، البته با نوت توی دستم. خلاصه چیزی که نوشتم این بود که آقا تو این چپتر 8 خیلی خوشحال بودم کاراکتر حتی اگه احمقه توی یه لول خیلی دوست داشتنی احمقه که میگه ولش کن، نشد که نشد، من نسبت به این چیز پشن دارم و تسلیم نمیشم چون شکست خوردم، که این دوست داشتنی. یعنی نویسنده به جای که موفقیت کاراکتر رو بهت نشون بده و اونطوری خوشحال شی، ممکنه یه تلخی، یه شکست ریزی بهت بده یا به کاراکتر درست، ولی واکنش کاراکتر به شرایط بازم تو رو خوشحال و دلگرم میکنه که اوکی همینه پسر، تسلیم نشو هیچ وقت. اصلا بخوام بگم چرا اولویت بدید به خوندن اثر، دقیقا همین بخششه. اگه این شکل روایت رو ترجمه نکردید، جدای از اینکه روایت داستانی مربوط به موزیک توی این مدیا چطور کار میکنه و اینا، همین قضیه که آقا اگه باختی و همه چی تموم شد هم اوکی، اگه بدی هم اوکیه، مهم نیست چقدر شیرین و تلخه، مهم نیست کاراکتر داستان ما به هیچ جا نمیرسه حتی یا ممکنه نرسه، تا آخر داستان تا آخرین لحظه مهم اینه اون روحیه رو تو اجراش میذاره و کل پوینت قضیه همینه. در رابطه با همین شکست خوردن و واکنش‌های متفاوت بهش هم میشه کلی صحبت کرد و تأثیری که رو ما آدما میذاره و اینکه چه برداشتایی میتونیم نسبت به شکست خوردن داشته باشیم و اون شکست خوردن چه دیدهای به خصوصی رو بهمون میده که اگه همیشه موفق میشدیم مثلا نمیتونیم اون دیدها رو داشته باشیم. حالا بیاید ویدیو رو 5 ساعت نکنیم. هر تعریف حساب میشه برای کاراکتر ما که اصلا یک جا فرصتش رو پیدا نکرده جلوی بقیه خودش رو اکسپرس کنه یا اصلا نمیدونه تو چه سطحیه. فقط به همینش هم این حماقته نیست، پوینت قضیه همینه. مهم نیست تو میدونی تو چه سطحی یا ولش کن. اون روحی که برای خودش ریخته، اون لحظه‌ای که برای خودش پیدا میکنه و اون
و حتی میفهمم، من به خاطر اینکه عادت دارم سعی میکنم مولتی دایمنشنال به قضیه فکر کنم و از چند تا دید مختلف به یک پنل، به یک داستان نگاه کنم که اوکی مخاطب کجا ممکنه بگه این بورینگ شت فلان بیساره، ولی همچین اثرایی رو میگم برای من اینطوری نیستش که بیام ابجکتیولی بگم فلان فلان فلان. اصلا کاراکتر موفق بشه بهتره یا نشه بهتره، اثر میخواد چیکار کنه، مهم روح اون اثره. و در راستای همین چیزی که گفتم حتی دوست داشتم پایان هر جلد رو، یه حس و تاچ خاصی داره وقتی ساید کاراکترها از ارتباط خودشون با دای صحبت میکنن. اینطور نبود که از همون جلد اول بفهمم پس موفق میشه دیگه، پس دیگه دوستاشو دنبال نمیکنم، بلکه اینطوری باشم که جدا از که حالا چقدر باحال ساید کاراکترها اون اینتراکشنشون با این کاراکتر رو میان شهر میدن و اون چیزی که واقعا تو دلشون رو میگن بدون اینکه احمقانه به نظر بیاد، انگار منم میتونم اونجا رو صندلی بشینم و از تجربه خودم با این داستان بگم بعد بنویسم. و حالا در راستای دنبال کردن داستانم اینطوری نباشم که خب به هدفش میرسه دیگه ولش کن. اتفاقا اینطوری که نه، هدف رو ولش کن، عجب مسیریه. این اثر میدونه که میخواد اون مسیره رو در بیاره و با تمام بالا پایینهاش و جدای از اهمیت اینکه اصلا چی میشه یا نمیشه، و این باعث میشد انقدر تو خوندن از این اثر لذت ببرم که واقعا تعریف نکردنی باشه. و اتفاقا مانگا بورینگ میشد اگه میخواست تکنیکالی و سایکولوژیکالی همچین توضیح بده که ما چرا این حسو میگیریم. از همه توی داستان یه سری جا اینطوری هستن که آقا نمیشه تو کلمات جاش داد و You're goddamn right. خلاصه که آره سراغ این اثر به شدت زیبا برید. همونطور که گفتم مانگاکا نقطه جی این قضیه رو پیدا کرده و هر لحظه شما باش تو اوج لذت هستید. و من چیز خوندم از مانگا دکس خوندم، راضی بودم از ترجمه و همه چی. خود مترجم هم نوت‌های اضافه داشت. گلدن روز اسکنز بود اگر خواستید از جای دیگه بخونید. اگه اورجینال تونستید تهیه کنید هم که چه بهتر، من خودم هم بتونم همچین کاری رو میکنم. امیدوارم که از اثر لذت ببرید، برده باشید. حالا اگه کسی هنوز اثر رو ترجمه نکرده و این ویدیو رو میبینه، I'm gonna So trusted you. I thought I could too. So why in bloody hell does Makarov know you? آره همین، چیز دیگه نمیمونه. این فرمتی که الان ویدیو داره آیا بیشتر کمکتون میکنه که من هنوز بتونم همون حسه رو تو ویدیو بذارم؟ صرفا راجع به تجربه خودم با اثر صحبت کنم. هدفم فعلا توی اون تجربه اول، توی اون فرست ایمپرشن، نقد چیزها نیست، تعریف تجربه‌ای که باش داشتم و اون داستانی که خودم دارم. هنوز میخوام اونطوری باشه، حالا یه مقدار معلوم‌تر. به هم بگید دیگه، اگه چیزی بود، صحبتی بود، نقدی، هر چی بود بگید. چیز دیگه نمیمونه. دمتون گرم و شب روزگار خوش.